من به این قدر عذاب چه آفتاب آوردم. من همه نزدیکانم را به خاک سپردم. چه زیسته توانستم. بعد این دردهای عظیم چطور استوار ایستاده توانستم؟ تو هستی که من از مرگ نمی ترسم. تو هستی که به من نیرو می بخشی. آنها برای همین شما اکای من هستید. راه تو با فرجام رسید بلادلیم دار. و دسته ها بگو شتاب کنند. دسته یکم و دویم رو سوی هدف حرکت کنید. آکا اینها کی باشند نفهمیدم. معلوم نیست که کیستن. چی فرق دارد برای من آمدن. تو اینجا باش. آکا خوب استید؟ خوبم اما سخت به خشم آمدم. کیستی تو ابله؟ برای اینقدر زود فراموش کرده ای پولادلیم دار. پرسیدم جواب بده. گوش کن، اگر خواهی میتوانیم مصلحت کنیم. تو چی گوش میکنی؟ خاطره ها، خاطره تمامی آدمان کشتم
در این موسیقی صدا می دهد. آکا؟ کیست این آدم؟ جان سمیت آکا. سمیت چونین اندیشه دارد که او را پولاد علمدار کامپله کرده است. او با کشتن پولاد علمدار خود را سفید کرده نیست. سمیت اگر با پولاد علمدار روبرو شود در هر وضعیت عیناً یک مسئله دارد. چی گفتن میخوای الگیس؟ من این رو همچون شخصی که سالیانی دراز با پولاد علمدار در پرخاش بودم گفتنیم که در هر دو مورد احتمالی با میستر سمیت باید پدرود گوییم. اگر میستر سمیت قربانی کامپله نگردد پس از دام پولاد میرهد. اگر خواهین برایت او را حتما پولاد علمدار از میان میبردارد. چون شخصی بیگناه مردنش بهتر است. من چونین یک خیانت را بخشیده نمیتوانم. اگر قربانی کامپله نگردد تو را ناراحت مگر نمی کند؟ هیچ چیز مرا مثل بودن خائن میان ما ناراحت نمی کند. آیدی پولاد علمدار یک نقشه هست، اما من خود را به آن مشغول نمی دارم. برای من مهم واقعیت است. اگر به یوسف کوزوزاده میسر گردد و کی بودن خائن را اثبات کند صاحب امتیاز ویژه خواهد شد. منظورت از امتیاز ویژه چیست؟ من به انسان‌هایی که همراه من کار و فعالیت می‌کنند بسیار منفعت آورده می‌توانم. برای من به باوریم سزاوار شدن از همه چیز مهم است. اگر همکاری من یوسف کوزوزاده می‌خواهد که به باوری من سزاوار باشد، باید خیانت سمیت را طوری اثبات بکند که شبهه هیچ در کاری او نماند. من با اون چیزایی که پدرم گفت و فهموند هیچ باور نمی کنم. چی فهموند؟ گویا که تیر خوردنش تصادفاً روی داده باشد. آخر پدرم این خیلی بی احتیاطی نمی کند. پدرم در داخل حادثه بودن را لازم می داند و با تدبیر رفتار می کند. به فکرم این مسئله به پولاد علمدار و دسته او ارتباط دارد. تو در این باره چی می دانی؟ کمتر پیشتر به من وظیفه داده بودند. خیر. همه چیز با آن علاقه دارد. اما اگر با اعلام و حادثه های شدگی را فکر کنیم، از پولاد علمدار شبهه های کردن درست برآمد.
ما چطور از دامی که در امنیت برای ما واگذاشتن بیخبر ماندیم حقی؟ من وضعیت را فهمیدم آقای فهمی. همه آدمان ما را که آنجا اند فاش کرده بودند. دیگر این که در ساختار امنیت نفوذ و اعتباری که در گذشته داشتیم حالا نداریم. پس ما باید پاداش چیزی که به ما کردن چنانی که می باید بدیم حقی. من نمیخوام که کسی دیگر اقتداری ما را صاحبی کند. جناب، در این بابت جزای جاهید را دادن اهمیت خیلی بزرگ دارد. ما هر دویمان هم میدونیم که برخی کارها را تعجیلا باید بکنیم. ما باید طوری کنیم که به یوسف و کنان ضرر نرسد. حیات آنها را باید احتیاط کرد. در این وضعیت کسی جرأت نمی کند که با آنها نزدیک شود. حتی به من نزدیک شدن حقی. سخنی من همین است. مسئله جاهید را همراه پولاد علیمدار حل می کنم. برای چی بیمارخانه آمدیم؟ من خودم را خوب حس می کنم. اکا گفته نمی شود. دکتر اقلا یک بار بیند. مایلش. خوش آمدید آقای پولاد. شما را دیده خیلی شاد شدن. حجره اکا تیار است؟ آره آقای جاهید، هرچی که با تلفن به من گفته بودید آماده کردم. در بیمارخانه شاه نمی شود، اما اتاقهای دارد که شاهانه است. گپ را دراز نکن حسنو. حجره کجاست؟ مرحمت. مرحمت اکا. آقای جاهید، آقای پولاد از من رنجید است مگر؟ به من بد نگاه دارد. حسنو بهترش سر دکتر را به حجره روان بکن. اگر در حال نآید بعد من عصبانی می شوم. مایلش آقای جاهید، سر دکتر را میفرستم. نتیجه های توموگرافی حاضر کرده امان مثل پیشتر است. مشاهده رو دوام میدیم. خودتون را چطور حس میکنید آقای پولاد؟ مثل این که نیمکوره چپ سرم را یک پرده پیچانده باشد. چطور بگویم؟ به یک طرف سرم یک زمره سیماها می نمایند، به طرف دیگرش دیگر سیماها را می بینم. با من صحبت دارند و اما من آنها را نمی شناسم. خواهش میکنم استراحت کنید. داروها رو خورده کمی خواب روید. این به نفع شماست. حتما اینجا باید بمانم آقای دکتر؟ آره، در حالتی پیدا شدن هر گونه درد پیچی ها فوراً باید مداخله کنیم. من برای نظارت باز می آیم. شفای کامل. تشکر. اکا استراحت کنید. من در بیرون می ایستم. سلامت باش جاهید. از عهده این کار میبروید دکتر. به خود آمدن اکا این مسئله حیاتی. از دستمان هر چی آید میکنیم، اما برقرار شدن خاطره او شاید چند وقت رو تقاضا کند. چقدر وقت؟ یک هفته؟ یک ماه؟ معاینه او حاضر در هم بر هم است، مثل معمای سربسته آقای جاهید. نشانه های انسفالیت نمایان نیست، اما آرام بودن او حاضر بسیار مهم است. یعنی برقرار شدن خاطره پولاد علیمدار را تنها خدا میداند.
مرحمت. تشکر زیاد. خوش آمدید. سلام خوش. احوال اکم چطور است؟ تو عمکت را یاد نکردی ها؟ من پدرم رو دیدن میخواهم. پدرت در وی حجره خوابه. کمتر استراحت کند، بیدار که شد بس سری میبینی. ولی من حضور او رو دیدن میخواهم. بیا رفتیم. من به تو بسیار چیزها میفهمونم. من شنیدم که از ابرو خواطر شده ای؟ بله. سلامتیش خوبه. تنها از سرش ضرب خورده است. کمی آسیب دیده است. چطور ضرب؟ چه آسیب؟ در یک زد و خورد سرش سخت ضرب خورده است. خاطره‌اش را گم کرده است. تنها زمان علی جاندان را به یاد دارد. زمان علی جاندان؟ یعنی اون زمانی که من از موجودیت اون آگاه نبودم. 20 سال نمیدونستم و که داشتم وطنی تنها زندگی کردم. من به اون روزها برگشتن نمیخواهم جاهید. خودت رو به دست گیر صفیه. مهمش این که اکای پولاد حاضر سلامت است. او باید کمی استراحت کند. اکنون میخواهم که بینمش هرچند که مرا نمیشناسد. حاضر خواب است. بیدار که شد به نزدش میرویم. الیف در کجاست؟ الیف با تو نبود ارهام؟ با من بود. از مغازه آب خریده ایستاده بودم. نزد شما میروم گفت نه آمد. من پایان رو یک بینم. پدر دخترم خدا را شکر. خدا را شکر. جیگرم آه دخترم، دختر نازنینم.
بیا صفیه. اکا آکا خوب هستید؟ خوبم جاهید، به خود آمدم. اگر میفهمیدم که علاج دردتان الیف باشد بر وقتتر می آوردم. ارهن ماشین را آماده کن، به خانه میره. خوب شد است اکا. ایوا اکنون روبروی من خودی پولاد علیمدار استاده یا اینکه علی جندن. من چطور با او روبرو می شوم؟ خوب هستی جناب؟ تو کیستی که نشناختمت؟ شما را در این حالت دیدم من خودم را گم کردم. نمیدانم که کیستم جناب. مگر نام نداری؟ من حسنو یلن کلیچ. همان حسنو که دیوانهش میگویند تویی؟ متاسفانه شاید بعد همه این همین دور هم باشد. سری عقل بیا حسنو. عقل یک چیزی بسیار مهم است. اگر تو نباشی بیمارخانه ما را کی راهبری میکند؟ آقای پولاد شما مرا شناختید، یعنی که شما خوب شده اید. شکر خداوند. در جنگ دوم جهان یاکوب پسر استالین به دست نیروهای آلمانی اسیر می افتد. یورگن گیتلر به استالین یک پیشنهاد میکند. به عوض یاکوب نیمیسی به دست روس‌ها اسیر افتاده مارشال پاولوس را گرفتن میخواهد. جواب استالین همه را به حیرت میآورد که من مارشال را با عسکر قطاری عوض نمیکنم. استالین پیشنهاد آلمانی ها را رد میکند و فرزند او باشد در دست فاشیست ها با عذاب میمیرد. تو مرا حیران کردی. از بابل به تاریخ روسیه گذشتی. آریل، رهبری خوب رهبری پیش از خود گذشته را باید بداند و از زندگی آنها برای خود درس بگیرد. استالین نگذاشته است که از سستی عائله وی استفاده برند. مغلوب ناپذیر بدن خود را هم به دشمنانش هم به خلقش نشان داد. کو ببینیم علیمدار را با سستی های عائلویش در حالت ناهنجار گذاشتن ممکن است یا نه؟ برای علیمدار عائله‌اش بسیار عزیز است. در گذشته دشمنانش از این سستی او خیلی فراوان استفاده بردند. نقشه تو همین است. از پی عائله‌اش میشویم. بابل را از نو کشف کردن حاجت ندارد. ما هم یک جای سستی او را مثل دیگران یافته میتوانیم. من نمیدونم تو چطور سستی او را استفاده میبری، اما باید بگویم که یک خطای فوق العاده مدهش میکنی. عجایب. این نو پندار تو مرا بسیار اندیشمند کرد. پولاد علیمدار تنها یک نقطه سستی دارد: وطنش. اگر این طور باشد در نقشمان یک دیگرگونی ناچیز وارد میکنیم. وطن او را پاره میکنیم. من اینجا را در خاطر ندارم. شما با من بازی دارید؟ ما با اینجا نکوچیدیم اکا. تعجب آور نیست که تو اینجا رو نمیدونی. نقشه هایی که دیدن خواستی هست اینجا. شما در همین جا من رو منتظر شوید. حاضر من میایم.
بفرما. اینها چیستند؟ اینها نقشه هایند که به این خانه تعلق دارند. ببین حجره کلان را چی طرف کردم. حجره تو انا اینجاست. اگر خواهی انا از این طرفش. ایستا صفیه، اینها را بعد میبینیم. حاضر میخواهم که در احاطه نزدیکانم دم خود را آسوده ببینم. مایلش. خوش آمدید. برایتان چای آوردم. تشکر سیبیل. بیا با اکم شناس بشو. نامی من سیبیل است جناب پولاد. شادم که با شما شناس شدم. من هم ممنونم. سیبیل در وقف همراه من کار میکند. نوش جان. یکی از بهترین کارمندان است. از حد زیاد مبالغه میکند. کارهای وقفتان در کدام وضعیت است؟ در استانبول فعالیتمان پر محصول بود، ولی وقتی که به محاصره افتادن مردم رو در سوریه شنیدیم هوشمان به آنجا شد و کار سست گشت. مردم دهات را کی در محاصره گرفت؟ آقا لشکریان شدید بعضی دیه ها را محاصره کردند. اکثر مردم از گرسنگی دیه ها را ترک کردند، اما عسکران درفش سیاه موفقانه در آمده دیه ها را از محاصره آزاد کردند. ما هم از نام وقفمون مواد اولیه فرستاندیم. کاری بسیار خوب انجام دادید. این عمل به گروه های بین المللی که به یاری دادن مشغولن جسارت میدهد. بله، اما این کافی نیست که من میخوام سوریه بروم و احتیاجات گریزگان اجباری رو در همانجا مقرر بکنم. همین وقت به سوریه رفتن خفناک است صفیه. در منطقه قدرت های گوناگون به هم درافتیدند. شاید فعالیت کمک رسانی شما به تبدیلی برخیشان نشود. خوب، ما دیگر همین خیلی تفاوت میشینیم به تقدیر محتاجان. ما به تقدیر آنها بی تفاوت نیستیم، ولی بگذار کار شما را عسکرانی درفش سیاه بکنند که آن منطقه را خوبتر میدانند. اما اکا پدر، سورپریزم اومده است. با من بیا. کو رفته ببینم سورپریزی دختری من چی باشد. به هر حال آکام رو شنیدی. او درست گفت. تو رو از این بسیار خوش آمد، نه جوهید؟ بله. جانم بسیار شیرین. اینجا حجره رسم کشی است. کارهای من چه طور بوده است؟ بسیار زیبا بوده است. آفرین دخترم. دستهایت درد را نبیند دختری با استعدادی من. همین رو تیار کردی؟ البته نه پدر جان، من این رو نمیدونستم. لیکن این کار یک سیر دارد. بیا من نشان بدهمت که این چی طور می شود. من این را از یک استاد ممتاز آموختم. همینطور از این طرفش نه این خیلی بسیار زیبا شد. البته زیبا میشه. خوش آمدی پولاد جانم. سلامت باشید. چشمانم در راه چار شد. انتظاری تو در حقیقت خیلی مشکل بوده است. طبق معلومات گرفته ای من اینجا انتظار ننشسته اید. از این آفیس برآمدن شما چقدر خطرناک است؟ چطور برآمده می روید؟
ایستاده نتوانستم پولادم. با گروهت سنجش را در جایش دیدن خواستم. میفهمم که شما حساسید، اما چنین بی مسئولیتی رو من هیچ فهمیده نمیتوانم. تو حقی، اما یکم بار بود، دیگر تکرار نمی شود. به تو وعده می دهم پولاد جان. خطای فاجعه بار هم در همین است که میپندارند که به یک بار هیچ گپ نمی شود. اگر از امنیت فرو گذاری کنید، کار ما با شما تمام است. مصلحت دیگر می شود. راست می گویی. تو چی طور اجازت می دهی که برایت؟ ما حتی خبر نیافتیم. این عذری بدتر از گناه است. هر کی می آید و می رود از اینجا من نظارت می کنم. میرهن آهای پولاد، من پژوهشم را عاید اویله‌های کلان دوام میدهم. هرچی موادی که تا این ساعت یافتم بالای میزتان گذاشتم. هنوز هم به اتمام نرسانده ای محسن؟ مشغولم جناب. سرت را از مابیسی ها بردار تا دستایت را زیادتر استفاده بری. من هم یک دسته مواد اینجا آوردم، اما سراسیمه نیستم. پس از مدت برای به شما نشان دادن آن نزدتان می‌درایم آقای پولاد. سراسیمه نشو. کار و بارت را پرتافته چی اینجا میایی حسنو؟ تو با کارهای بیهوده چی مشغول میشی؟ هرگز آقای پولاد. من بسیار گزارش های مهمی سال 2015 بیمارخانه را برای بررسی شما آوردم. بیار این طور باشد. اگر خاطره اکا برقرار نمیشد. تو چی ها میگویی ارهان؟ البته این طور گفتن نمیخواستم، ولی بین بعد از شمشیر گرفته زمین و آسمان رو پاره پاره میکند. ما رو هم بریده میده میده میکند. سری من پیشی او خم است ارهان. سری خم رو شمشیر نمیبرد. سال 2016 که به آخر رسید بعد بیا. دیگر با من چیزی ناتیار نبیار. خوب جناب. جاهید، خدا مددگارت. بشین. احوالات چطور است؟ نفهمیدم اکا. احوالات را پرسیدم، چه جایی نفهمید؟ شکر خدا خوب هستم. شما چی خیلی دکه؟ من بسیار اندیشیدم جاهید. آکا اینقدر بسیار فکر نکنید، خود رو خسته نسازید. این دفعه آید دیگر چیز اندیشیدم. درد همه کسانی نزدیکم را یک بار دیگر احساس کردم. یک چیز را فهمیدم. خوشبختی را به مهلت دور و دراز موقوف گذاشتن ممکن نیست جاهید. من میخواهم که خواهرم و تو را خوشبخت ببینم. به نظر من دیگر انتظار نشوید.
بشین. صاحبی تو کیست؟ من عباس، شاگرد یکای جاهید. عباس، پس بیا این خیل میکنیم. عباس، وقت گذشت. شام گفتی، شام هم شد. چه میستی دیگر؟ من هیچ چیز نگفتم اکا. همین طرف جاهید فرمان داد. برو از بشیکتاش معشوقه اکه جاهیدت را بیار. بفرمو. این روی خط گروهی یوری رسان با درفش سیاه که عازم سوریه میگردد. تو خودت تفتیش کردی سیبیل؟ البته کردم. در منطقه دیگر گروه‌های نیز هستند که به دهاتیان محاصره شده کمک کردن میخواهند. با آنها در ارتباط شدم. آنها کدام ها بودند؟ آوازه های اعلان ما را از اینترنت شنیده یک چند وقف ها میخواهند با ما همکاری کنند. همه اشان را نوشتم. ما شتای این کارهای وقف را بسیار خوردیم سیبیل. کسی که یاری میخواهد باشد، اما قبلا مرا خبر میدهی. فهمو؟ فهمیدم. خوب شده است. سلامت باش. بیا این را همراه ببینیم. سلام علیکم، خسته نباشید. تشکر آقای مدعی. کارها چی طور است؟ یگان خدمت است برای ما. حاضر نیست. شد خبرتون میدهیم. اگر یگان خدمت باشد شرم نکنید. سلام، خوش اومدی حسن. سلامت باشید اپای صفیه. تو حسن نام داشتی؟ بله اپا. حسن پس از درس به نزد ما می آید. محله ما رو خیلی خوب می داند. همین طور؟ بسیار خوب. اگر لازم باشد می تواند به شما کمک کند. سحر 2 حجه در کار شد. تمام محله رو گشتم نیافتم. با ما نفری لازم است که این جایها رو خوب داند. حتی آدمان این جای رو هم خوب می داند. این خیل باشد حسن به ما بسیار ضرور است. ببخشید. گوش میکنم جاهید. بیایید ما برویم. چه خیال هستی صفیه؟ خوبم. به کار و باری وقف مشغولم. امروز بسیار خسته شدم. شما خوبید؟ اکم چی طور؟ اکا خوب. کمتر گپ زدیم. در چی باره گپ زدید؟ بگو به تو میگویم. همینجا میویی؟ نه، اونجا نمیشود. ساعتی چند کارت تمام میشود؟ تقریبا ساعتهای 6. خوب، زنگ میزنم. مایلش. در بیرون خوراک میخوریم میشود؟ یگان چیز رو جشن میگیریم. جشنگیری نه. تنها خواستم که هر دویمون خوراک خوریم. میشود. خوب، بگاه انتظار میشوم. چه گفت؟ تو چه کار داری که صفیه چه گفت ارهان؟ من این رو نمیپرسم جاهید. اکا در درون به تو چی گفت؟ من این ارهان رو چیکار کنم گفت. من گفتم اگر خاندار شود شاید به خود آید. از کجا تو جسارت گفتن خاندار شوی داری ها؟ این لباس باز به کجا گم شد؟
дар куҷои аббос? дар бешиктошам ака. бача, дар онҷо чӣ кор дорӣ? барои гирифтани маъшуқатон омадам ака. аммо намедонам ки дар куҷост. барои пурсидан занг задам. аббос, чӣ хел маъшуқа? чӣ хел бешикташ? девона шудӣ? не ака, оғои Пулод ҳамин тавр гуфт. ман ҳам омадам. ака ба ту чӣ гуфт? рав маъшуқаи акаи ҷоҳидатро аз бешиктош биёр гуфт. биё аббос, вақт тамом. ту баргард, фаҳмидӣ? маъшуқатон чӣ мешавад ака? маро мон, барои худат ёб мегуфтаму, вале медонам ки наёфта намеоӣ. ака, нашунидам. инҷо одамон бисёранд. маъшуқаи ман аз бешикташ ба деҳаи ченгел кӯчид аббос. ба фикрам ака хабар надорад. ба ягон бало гирифтор нашавӣ. биё. майлаш ака. مهمات را فرارید. دسته برای عملیات خوراک بخورد، دم بگیرد. دسته اینجا بوده اسیران آزاد کرده را به عائله هاشان بسپارد. خوب شده است قماندان. خدا از شما راضی باشد. از همه امون راضی باشد خواهرم. قماندان، نامی پسرم را ریزا مانده بودم. اگر شما راضی باشید از همین روز نامش را یاسین ریزا می‌نامم. بختش گشاده بود خواهری جان. سلامت باش. خدا از شما راضی باشد. دیگر زنها رو آزاد کردن نمی روید؟ تو همراه دیگران به خانه‌ات نرفتی؟ در این منطقه مثل من یک زمره زنها رو به فروش گذاشتن. آنها رو تو آزاد نکنید من آزاد نفس گرفته نمیتوانم. در ناحیه‌ای که تو گفتی بعد اکتشاف عملیات میگذرانیم. تنها تو باید به عائلت برگردی. با این انسان‌ها شوخی کردن نمیشود. من این آدمان را از نزدیک شناختم. از شما هم خوبتر میدونم که اینها شوخی ندارند. اگر شما نمی روید من آنجا تنها می روم. گوش کن، ما دیگر زنها را هم آزاد میکنیم، اما تو به دهه‌تان برگرد. این کار از دست شهروند غیر نظامی نمی آید. به من عقل یاد ندهید. می روید یا نمی روید؟ مایلش اسکرها که خوراک خوردن به راه میبراییم. تو هم یگان چیز بخور. ارکان، فرمایید قماندان. شکمی مهمان را سیر کنید. با خودتان هم خوراک بیارم قماندان. سلامت باش. مهمان که خوراکش را خورد رهسپار میشویم. اطاعت قماندان. بیایید. ما این زن را همراهمون نمیبریم ها قماندان؟ میپوسد. این بسیار خیره است. در راه را راضی کرده با عائله‌اش میسپاریم. قماندان به مهمان خوراک دادم.
یگان امر دیگر دارید؟ نه ببین باز یگان رفتاری ناجور نکند. چشمت رو از اون نکن. اطاعت قماندان. قماندان، او گرفته است. یک جزدان اسلحه و مهمات را هم برده است. دست آماده شود. زود میبراییم. یاوری مدیر کلی بانک آمده است. با چه مسئله؟ یک مسئله مهم جناب. گمان میکنم که دانستن میخواهید. خب مایلش بیاید. مرحمت. شفای کامل جناب. تشکری زیاد. مرحمت، نشینید. بفرمایید، گوشم به شما. جناب، من ضرور شماریدم که آیدی برخی عملیات های بانکیتون به شما معلومات دهم. هرچند که آیدی این موضوع من مسئولیت ندارم، ولی در این باره با شما تماس گرفتن را وظیفه خود شماریدم. همیشه فعالیت کسی را که از خود تشبث نشان میدهد احترام میکنم. لطفاً دوام دهید. توفیل آقای کنان به بانک ما پولی خیلی زیاد وارد گشت. خوب، ولی افسوس که منبع پول معلوم نیست. موافق تخمین ما این... میفهمم آقای نیاد. تشکر. میتوانید برایید. جناب، اگر آقای کنان از این کار آگاه شود شاید رنجد. من برای آگاه کردن تو را جزا نمیدیم و هم نمیگذارم که تو را جزا بدهند. از این بابت هیچ پروا نکن. تشکر زیاد جناب. مرحمت، نشین کنان. بله پدر، گوش میکنم. اصلا من تو را گوش کردن میخواهم. گمان میکنم که تو با من گفتنی داری. نه، چیزی گفتنی ندارم. گوش کن کنان. مرا آگاه نکرده از بانک پول گرفتن در حجم کلان خوب نیست. این خوفناک است. چرا؟ شما این کار را نمی کنید؟ این کار یک اصول متد خود را دارد. بعداً از دست دادن پول به مقدار فراوان هم امکان پذیر است. مبالغه کردن شرط نیست. من از عهده این کار خوب میبرایم. چون این یک مسئولیت را تو به گردن گرفته نمیتوانی. من باید منبع آن پول را بدانم. گذشته از این شریکت کیست؟ کی بودنی او مهم نیست. شما هیچگاه در وضعیتی آرام از من چیزی را نمیپرسید. با جای از من حسابات پرسیدن مثل یوسف به من هم کمی باور کنید خوب میشد پدر. من در باوری به تو مشکلی ندارم کنان. پس میانی من و شما مشکلی هم نیست پدر. اکنون با اجازتتون. کنان، اگر قبلا اجازت پرسی آنگاه مشکلی نمیماند. میدانم از اینجا برآمدنم خطا بود، اما در آنجا دیدگی و شنیدگیم رو فهمانده نمیتوانم.
در معروضه میبینی سوزشواری که از معدن مخفی و تاریوم به دست آورده همان محرک را خوب به کار می‌دارد. این یک ذخیره کلان برای سوزشواری است، سوزشواری کم و راه دراز. این طور باشد فوراً به عمل استحصال صناعت آن باید گذشت. در این موضوع الکی التای با گروه شب و روز کار کرده ایستاده است. شما آید یک منبع انرژی که امکان استفاده آن موجود است گفته بودید. در آن بخش یگان نویگری هست؟ بله کار کرده ایستادم. آن را تمام کنم هدیه کلان می شود برای تو. با این قدر سرچشمه قوه یک فابریکه کلان رو کار برده می توانیم. این طور باشد به شما برای کار. باز یک چیز دیگر هست، دیدن در کار. چی بوده است؟ جفشنی که تیر نمی گذراند. میبینیم از پولاد با قوتر، از ابریشم سبکتر ماده یافتیم. با این بسیار چیزا کردن ممکن، اما من جفشنی رو که تیر نمی گذراند بسیار لازم دانستم و در حال ساختنش را سر کردم. چه خیل می شود، اما در سنجش های من 100% موفق شده بود. این چه خیل می شود؟ این جامتا جا طاقت تیر ندارد. بسیار درست میگویی، بسیار درست. برای این یک راه یافتن در کار که تیر را نگذرانه باید بکم بودی باشد. بسیار خوب شد که اون وقتی که شما خواهش کرده در تن شما این رو نسنجیدیم. شاید همان وقت میسنجیدیم. تا حال دیگر کس تأمین میکرد. کار رو به سامان رسانده همه‌اش رو آماده مینمود. خدا نگاه دارد. من هم شرمنده نمیشدم. همین خیل نه. بین پسرم، برای رسیدن به آرزوهای بزرگ بسیار کار کردن و جسارت در کار. میفهمی؟ جسارت. در این میان که من نبودم بگوید چه حادثه ها رخ دادن؟ آقا آخرین بار شما با من زنگ زدید، گفتید که گلگه لعنتی رو دستگیر کرده اید. ما با امر شما از پایتان نشدیم. من رفته صفیه و الیف رو گرفتم. در راه حمله کردند. ضرر ندیدیم، هیچ گپ نشد. روز دیگرش ما رو پلیس به امنیت برد. برای چی؟ در یک نواری سر راه شما رو با فردیناند دیدند. گویا او گناهکار بوده است و او را می جستند، ولی در اصل این همه کاری فهمی کوزوزاده بوده است. باوری دارم که برای ما رو مشغول کردن تا بیگاه آنجا نگاه داشتند. بعد امنیت گلگه رو اسکرها در سوریه دیدند. من هم خسته به آنجا رفتم. در آنجا روبرو شده؟ نه که برای برآوردن وی مکان نفت رو بمباران کردیم. چرا این کار را کردید جاهید؟ من دیر باز انتظارم که رابطه های او را معین کنم. خودم به یاسین گفتن نمیتوانستم که آنجا را سوزانید. آقا برای دریافت شما چشممون هیچ چیز رو نمیدید. در چنین حالت هیچ چیز برایمون ارزش ندارد. پس آن کاری تشکیل کرده فهمی رو در امنیت در آن وقت فهمیدیم. ما هم فهمی رو در امنیت فریب دادیم. چی کار کرده؟ آقا در آنجا فهمی رو ترسانده در باره شما معلومات گرفتن خواستم. هیچ چیز که نگفت من هم با پایش تیر خالی کردم. خوب که به سرش نپراندی.
воқеан ҳамон шаб шуморо ёфтем. юсуфро таъқиб кардам, маро назди шумо бурд. масъала юсуф чияка? ҳеҷ чизашро нафаҳмидам. با یوسف گپ زنم، بعد به شما میفهمانم. تو رو به اینجاها کدام شمال پراند؟ من آمدم که آیدی کاری که همراه آقای کینان سر کردید معلومات گیرم. چی آقای فهمی از قراری که آمده بود پشیمان شده؟ اگر نگویی که چه کارها کرده ایستاده ای پشیمان میشوی. یگون کاری پنهان و نهان نکردم، کار همان است که گفته بودم. تا جایی امکان دارد با اعتماد است و هم سودمند. شما با کی همکاری دارید مته؟ با راسکولن. و راسکولن مگر میتوان اعتماد بست؟ وقتی که گپ سر میلیارد دلار می رود میتوان از برخی خطرهای ناچیز فروگذاری کرد. هوشیار باش مته، مبادا آن خطرهای ناچیز به سرت بلا نآورد. پروا نکن اخی جان، وضعیت پوره تحت نظارت من است. من هم از همین میترسم. برای اسبی نو نام یافتی؟ آره. چی بوده است؟ نمیدونم. نفهمیدم. اسبی نو موزون نمیدود. راسکولن از رومانی سواره بسر نام رو برای این اسب انتخاب کرد. نامی قهرمانی رمان معلوم نیست. از تو یک چیز پرسم ممکن؟ پرس. متیبای گفت که تو در کاری خود استایی، اما با وجود این من حیرانم که اینقدر پول رو از کجا دریافتی؟ راسکولن رفیقان زیاد داشت. حالا آنها چی کار میکنند؟ راسکولن رو میکوبند. نفهمیدم. راسکولن مال را به یک نشه جلاب برد و از اون پول را گرفت. در اسنای داد و گرفت شبه خون زدند. همین طور مالش را مصادره کردند. رفیقان از پول حصه طلب کردند. خوب میدانی که آن رفیقانت حالا در کجایند؟ نه، اما به نزدیکی ها پیدا می شوند. اسبی رو که از پتربورگ سپارش داده بودی آوردند. راسکولن سپارش نداده بود. ایستا، فرار سلوات را، خرزوات را برگردون وگرنه این را میپرانم. او را سرده. اول سلوات را پرتا وگرنه آدمت را میکشم. ایستا، از من هم راسکولن قرضدار است.
васили ба ту салом гуфт ва наздики барои пулашро гирифтан меояд. раскол аз ту чӣ қарздор аст? ту аз ман қарз дорӣ ки ҷазои он одамро диҳӣ. раскол ҳеҷ қарздор будан намехоҳад. خوش آمدی فردیناند. سلامت باشید آقای فهمی. مرحمت. شفای کامل فهمی بای. تشکر. یک حادثه کوچکی ناخوش شد. باوری دارم که سبب آمدن مرا دانستن میخواهد. شاید با شریکیمون ارتباط داشته باشد. آره. متاسفانه من خبر خوش ندارم. من آگاهی دارم که آدمان پولاد علیمدار خط نفت بارو را ویران کردند. در این قدر مهلت کوتاه آگاه شدنتان مرا حیران کرد. استخبارات شما تماما نیرومند است آقای فهمی. امیدوارم که شما نآمده تا بگویید که شریکی ما به فرجام رسیده است. نه، برعکس آمدم تا بگویم که همه کار خوب است. هجوم به خط نفت بارو باعث اندک دیگرگونه در نقشه ما گشته است. ما حالا در جستجوی راه نقل و حمل نفتیم. شاید نفت اکنون به واسطه بحر به شما آورده می شود. قسمت سوریگی کار را حل کرده، اما برخی نامفهومی ها داره. اگر خواهید می توانم به شما کمک کنم. تشکر. هیچ ضرورت ندارد. در حدود آن شرکتی که همکاری داریم کارهای بسیار نازک را راه اندازی دارم. بار نخستین در نزدیکترین فرصت به بندرتان میرسد. شما هرچی هست تدبیر اندیشیدن را بر راستای پولاد علیمدار هیچ از دست نگذارید. یعنی آن خطایی که کردید به دشمنتون توصیه میدهید. استخبارات شما هم معلوم می شود که بد نبوده است. پروا نکنید. به این نزدیکی ها از تشویش ها خلاص می شویم. با پولاد علیمدار شخصا خودم از این بد مشغول می شوم. فقط من یک چیز را به شما نگفته نمی توانم. به فکرم شما نمی رنجید اگر من گویم که این مزارها پر است از آدمانی که عیناً همین گپ شما را اظهار کردند. دوست عزیزم فهمی، نیروی مرا خواهش میکنم کم نشمارید. اگر مرا از نزدیک میشناختید میفهمیدید که طرز کاری من از مردم دیگر کلا تفاوت دارد. سلام مخلصانی عزیز، من همه شمایان را به روز عید جوانان از عمق دل تبریک میگم. جوانان آینده ملتند.
سحر می گفت بلبل باغبان را در این گل جز نهال غم نروید. به پیری می رسد خار بیابان، ولی گل چون جوان گردد بمیرد. نهال عمر پیوند نگیرد، اجل را عقل در بند نگیرد. غنیمت ای جوانان پند پیران، اجل از پیرها پند نگیرد. خوش آمدید. جندن علی گویم چی گویم؟ من پولاد علیمدار، اما شما هر چیزی که میخواهید بگویید. شما چی نام دارید؟ مورالی نام گذاشته است مادری رحمتیم. مورالی؟ این چی معنی دارد مورالی؟ در سیبس یک خاندان آزاده بوده است، سرورش مورالی. به افتخار همون کس مرا نامگذاری کردند. مور یعنی مورچه. این جانور خدا بسیار زحمت کش است، 50 برابر وزن خود را می بردارد. خدا به انسان بار را که برداشته نمی تواند بار نمی کند، ولی انسان می تواند از مورچه عبرت بگیرد. خیر، برای چی اینجا اقامت دارید؟ از معاشرت با مردگان دلم ماند، به مجلس زنده ها آمدم. از شما سپاسگزارم. من این ناشناس را مهمان گرفته، زخم مرا شفا کرده. آدمی را آدمیت لازم است. البته. انا دوست تو هم آمد. خوش آمدی یوسف. خوش باشید. من کمتر چرخ زنم، شاید شما گپ دارید به هم دیگر. به من اجازت دهید. خدا شفا دهد. سلامت باش. اگر خاطرهاتم بر نمیگشت خودم را هیچگاه نمیبخشیدم. اگر این طور است کاری را که پشیمانی میآورد نکن. این خیل شدنش را نمیدانستم. پس چی را دانسته کردی؟ آن را بگو. همه را میفهمونم. گوش میکنم. وظیفه‌ای که از طرف شورا به من داده شده بود میدانستید. به قتل رساندن شما را از من خواستند. برای راهم را دوام دادن این پیشنهاد را قبول کردم. در آن وقت شما از پیشم برآمده سخن‌هایی گفتید که عقل و فکرم دیگر شد و به شما احتیاج داشتنم را فهمیدم. بعد شما را پیدا کردن همه سلاح‌ها شما را نشان گرفته بودند. زود به قراری آمدم. باوری داشتم که در راهی درستم. در پیش چشم دشمنتون به شما آتش گشوده هم باوری کانسی را به دست آوردم و هم شما را از آن دشمنانتون نجات دادم، از گلگه و دسته او. تو برای کشتن یک دشمن قاتلم مانع شدی. اگر تو نمی شدی آدمی را که همسرم دوستانی نزدیکم را کشته بود با دست خودم بوقی می کردم. اما من این را نمی دانستم. خیر شده که شد. اما تو این همه را خودت تنها کردی.
амаки нуралӣ саломат бошанд, ёрӣ расонданд ва боз бас танҳо ҳамин кас. барои вақтро ба даст овардан дар ин муддат бозие ташкил кардам. дар даруни консей будани хоинеро гуфтам. ҳадафам ҷон смит буд. вайро барои хоин нишон доданам дар ташкилоти смит ва қузузода ҳодисаҳоямро дар таърихи гузашта бо тартиб ба номи шумо гузарондам. ту чӣ кардӣ? барои смитро хоин баровардан пулу далимдорро дар коғаз бо вай ҳамкор нишон доданам дар кор буд. номи маро чӣ тавр дар ин гуна чизҳо истифода мебарӣ? ӯро ку хоин мебарорӣ, вале медонӣ инро ки ба тамоми дунё паҳн мекунанд шарикии маро. агар воқеан ягон бозӣ сохтан мехоҳӣ, ҳамаи ҳамлаҳоятро ба душманат равона бикун. ту бояд аввал хуб биандешӣ ва баъд амал бикунӣ. бошад, дигар акнун ҷон смит нест. чӣ? ӯро куштам. ҳамаи нақшаҳоямро барбод додӣ. дар консей исбот карданам дар кор буд. ҳозир ман чӣ кор кунам? ин нақшаи кашидаи ту аз бунёд хато буд. инро ба ту уктам гуфт? не. ӯ ҳозир куҷост? дар дасти зайнаб. ба ман дар бораи юсуф бигӯ. ӯро шинохтан мехоҳам. ту маро барои ҳамин инҷо овардӣ. гумон доштам ки мекушӣ маро. туро мекушам, аммо ҳозир не. ба саволам ҷавоб деҳ. аз роҳе ки интихоб кардааст юсуфро баргардондан мушкил аст. ӯ ҳам мисли ту якрав аст. ба ӯ чизеро омӯзондан аз ҳама кори осон аст дар дунё. то ба чизи худаш розӣ нашавад, ӯро розӣ кунонда намешавад. гумон мекунӣ ки розӣ шудааст, вале боз аз кори худ намемонад. ӯ эҳсосотӣ аст. ӯ эҳсосоташро ошкор намекунад. метарсад ки ба наздиконаш ягон ҳодисаи нохуше рух надиҳад. ҳодисаи ба сари бародараш омада ӯро хеле маҳзун гардонда буд. муддати мадиде ба худ наомад. муносибаташ бо оилааш чӣ хел аст? ба падараш ва Кенан бисёр дилбастагӣ дорад. ба хотири онҳо аз чизе рӯ намегардонад. ҳарчанд ӯ ҳоло медонад ки онҳо аҳли оилааш нестанд, вале аз онҳо рӯ намегардонад. дар бораи модараш ба ту ягон чиз гуфт? дар ин бобат як бор суҳбат доштем. ба фикрам ҷои модар барои ӯ холист. як вартаи бетаг аст ва чизи онро пур карда наметавонад. ҳама инро шунида туро виҷдонат азоб надод магар? ман медонам ки ту ҳеҷ азоби виҷдон накашидаӣ. чӣ қадар золим буданатро медонам. ман ҳама корро барои манфиати кишварам кардам. писари ту ҳамчун юсуф кузузода вориди консей мегардад. айнан мисли пӯлод алимдор он сохторро аз дарун нест мекунад. ин кор ҳеҷ гоҳ нахоҳад шуд. ман ба хотири ӯ туро ҳам
پولاد رو هم و همه آدمانی کنسه بزرگ رو هم میکشم. تو برای چی این مسئله رو از جانب پسرت دیدن نمیخواهی؟ پسر تو از بزرگان این ملت میگردد. این پاداش بسیار بزرگ رو خواستگار است. گوش میکنم. خوب فهمیدم. می آیم. کاری منو تو هنوز با آخر نرسید. جناب با مته صحبت کردم. گفت که فرصت خوب برای پول پیدا کردن کینان مهیا ساخته بوده است و خوف هم وجود نداشته است. خیر اون آدمی معتبر کی بوده است؟ راسکول نام یک مردی روس. حاضر چونی می نماید که هیچ تشویش ایجاد نمی کند. مته گفت که ما به سخنی او باور باید بکنیم، اما مته است کو. این آنقدر چیزی سالم نمی نماید. به اینابت هم باید گرفت که در این کار کنان چنانی که می باید سرشته ندارد. تو از نو با مته تماس بگیر، مبادا یگان کاری غلط نکنند. البته آقای فهمی. اکنون وقتی مشغول شدن با مسئله اساسی فرا رسیده است. من با پولاد علیمدار چشم به چشم صحبت کردن میخواهم. جناب، چونی یک ملاقات را حالا برپا کردن خفناک نیست مگر؟ یوسف، حالا هدف مستقیم است. حمله ما در این وضعیت بسیار به مورد است. حقی وفرالی زنگ میزنه دکه. جواب ده. اگر فهمی گپ داشته باشد بیای. گپ زن. آقای فهمی با پولاد علیمدار واخوردن میخواهند. بیاید. چی اکاد را نپرسیده قرار میبراری جاهید؟ بیاید گفتم که از فکرم نگردم، خاموش کن. اینقدر زود با پا خسته است. اینها چیل پایانده که برای مصلحت آمدم پولاد علیمدار. هر که با آداب می آید دری ما برای او باز است. پای جناب فهمی چخیل گالف بازی کردن میتواند. از زخمی آقای پولاد زودتر شفا مییابد. تو پیش تهدید کرده بودی که دو فرزندم را به پدر میگذاری. من خرسندم که گفته های مرا فراموش نکرده ای. من هیچ با گپ دیگران کار نکردم، اما سخنی که آیدی آیله من گفته می شود هیچ فراموش نمی کنم. تو را گوش می کنم. بگو چی می خواهی؟ جاهید مرا پراند، اما من می خواهم که او زنده ماند. بر عوض آن تو هم همه کاری که به تو پسری من کرده است فراموش میکنی و مسئله رو حل شده میحسابیم. تو کیستی که اینجا آمده به من میگویی که من چی باید کنم؟ من میخوام که جنگ میان ما بر نخیزد و خون دیگر از طرفین نریزد.
پس جانبت را درست انتخاب کن. من کیها این پیشنهاد را به تو کرده بودم. تو به مسئله تنها از موقع خودت نگاه میکنی پولاد تعلیمدار. من به مسئله از آن موقعی نظر میکنم که بالای سرم درفش سرخ با ماه و ستاره است. یا زیر آن درفش با دیگران میآمیزی، یا اگر بیرون از آن میمانی دشمنی مایی. انتخاب کن. آقا چی میخواهد؟ برای مصلحت آمده است. تو پسر مرا ببخش میگوید، من جاهید را. شما چی گفتید آقا؟ اگر تو جاهید را ببخشی هم من نمیبخشم گفتم. عزرا خوش آمدی. تو هم خوش آمدی. اینها رو امضا گذاشتن در کار بود. شنیدم که در شرکتی آمدن. از من خفه شدی؟ نه خفه نیستم. بشین. خیر، استراحت چطور گذشت؟ خوب. من میدونم که افینه رو بسیار دوست میداری. تماشا کردی؟ بسیار نه. تو چی کار کردی؟ شرکت تو همه وقتی من رو میگیرد. با چیز دیگر وقت نمیوبم. شکایت داری خانم زیبا؟ شکایت داشته باشم چی؟ استعفای من رو میپذیری؟ تو رو به هیچ کجا نمیمونم. یوسف لبه، من میدونم که بسیار چیزها رو از من پنهان میداری. برای همین از من دوری میجویی. چی گفتنت رو نفهمیدم. من گفتنیم که هر چیزی که به سر تو میآید من باید بدونم. من از آن میترسم که با مرور زمان ما یکدیگر رو دیگر نمیفهمیم. من تنها در پهلوی تو بودن میخواهم. بسیار خرسندم که در پهلوی منی. من همیشه حاضرم تو رو بشنوم. من در بیرون کمی کار دارم. برای حجت ها بعد میگویم. تو بازدید. تو بازدید عزرا. یک شعری مشهور بود آریل. بر کوچه بر آمدم بازی بسته بردن مرا سگان قاضی. تیردان باشد و قوش کمان سازی، بر سینه ظالمان تو تیر اندازی. من بسیار در هیجانم قبل از دیدن بایگری طبیعی اینجا. برای کارن یک تحفه عجایب خواهد شد.
برای وطن پولاد علمدار را پاره پاره کردن باید از این نقب کار را ادامه دهیم. اریل، جاسوس های من خوب کار میکنند. کار را از شهرهای اساسی سر میکنیم. حالا ما آماده ایم که در 3 نقطه اساسی فعالیتمان را آغاز کنیم. برای بابل خط عجایب میسازم. اریل، تمام مرکزهای منطقه را به همدیگر پیوست میسازم. من یاورانی باوری بخش یافتم که در این راه به تو کمک میکنند. حالا از اروپا به ترکیه در آمدند. محض همین دوستی دیرینم. اریل، به قلب علمدار آتش خاتموی میکشایم. بیا. جناب ارکان، همون آدمی که با تلفن گفتم اومدند. بگو بیاید. مرحمت، نشینید. بله، شما را گوش میکنم. به اینجا مرا فردیناند برای بستن یک شرطنامه فرستاد. آره، کاتبه هم گفت که شما شرطنامه داشته اید. خواهش میکنم زودتر، سرکارم. پیشنهادتان چیست؟ شرکت ما از کشور سوریه به دولت ترکیه به واسطه بحر پیوسته بار میارد. بارهای بینهایت فراوان و همه کشتی های شما را استفاده بردن است. همه کشتی ها را؟ بله. من چرا این خدمت را میکردم؟ طبق تحقیقات ما در این منطقه با اعتمادترین شرکت شما بوده است. فردیناند این کار را به واسطه شما کردن است. برای این به شما 2 برابر زیاد پول میدهد. ممکن است فهمیدن که بار چیست؟ نفتی خام. اگر خواهید قبل از به قرار آمدن این هدیه فردیناند را پذیرید. این یک هدیه خرد برای آغاز شریکی بسیار بزرگ. تو به آفیس من آمده برای بردن نفت دوستی تمام کشتی های من را خواهش استفاده بردن میکنی؟ و همراه خود پاره زیادی هم آورده ای. تو خودت کیستی؟ من از آغاز گفتم که از نام فردیناند آمدم. فردیناند خودش کی؟ بسیار آدمی بزرگ باشد خودش بیاید پیشنهادش را گوید. میرسانم. وای وای، این دختر یا دیوانه است یا بسیار مترس است. در سوریه این 2 چیزی گفته از یک در می برایت پرسد. قماندان، پای ماشینه که دزدیدند با آن طرف می رود. آنها ماشین های مردمی دیه را گرفتند. این را به دشت های شمال غربی می برد. از آنجا با ماشین گذشته نمی توانیم. برای از میان دشت‌ها گذشتن با ماشین چیمان نمی شود قماندان؟ در آن دشت‌ها پامیدار نکاریدند پوسد، بلکه مینه گذاشتند. جمع شوید، می رویم. زود زود باشد، زود باشد، زودتر زودتر.
سلاحت را مان. راه گرد. همه‌شان مال خوبند، پروا نکن. کماندان، این زن را در بیرون با سلاح داشتیم. تو مثل موش صحرا می‌درایی، اما تو از آن موش‌های زیبایی. کو بینیم بر رویت خط میکشم زیباییت میموند. این کارو نکن. اگر بر رویش خط کش یک تین هم نمیدیم. این فروشی نیست. ای بیامان، هرچی نرخ خود را دارد. چی تو خودت نرخ نداری؟ با این دختر 60,000 دلار میدهد. این زن فروشی نیست گفتم. انیق نرخ دارد درست، اما نرخ تو زبانت میشود. برای زبانش را بریده پرتایید. یعنی خیز راه گرد. راه گرد. شکر کرده ایستید. اما شکر کردم. ایستید چی خداره که خواهد من پول میدیم. تو را که فرستاده است نمیدانم، ولی هدیه خوب برای خلیفه میشوی. از پول هم ارزشمندتری. امشب در حیاتت دگرگونی بزرگ میشود. جمع شوید. این زنها را چیکار میکنیم؟ پولش را گرفتیم، زنها را میانی هم دیگر تقسیم میکنیم. راه گردید. راه گردید میگویم. این بسیار کم نظر. راه گردید میگویم. و بیرون برایید. من زبانش را برید گفتم این آدم را کشتند. روید بینید چی گپ است. ایستید. آتش نکشاید. تسلیم میشوم. راز جای پنهان شده. نشان بده خودت را. کارچه‌ات را پرتا. چرا او را کشتی؟ برای چنین آدمان یک نفسی در کشوری من کشیدهشان حرام است. شما خوبید؟ بچه ها اطراف را نظارت کن. خیزید. خدا از شما راضی باشد. وقتی تو را داشتن نگفتن که کجا میبرند؟ در باره کدام یک ارهن فتیح گفتند. مرا به او هدیه کردنی بودند. گفتن که آن آدم در کجاست؟ نه نگفتند. قماندانم، در درون یک خالطه پول با یک پرونده و خریطه ده را یافتیم. جمع شود. این بگاه این کار به فرجا میرسد. خوب شده است قماندان. میروه.
مرا دعوت کرده اید جناب. مسئله دوست ما یوسف کوزوزاده است. اگر شما به مواد من عاید تحقیقاتم دقت داده باشید، در میابید که یوسف با مسئله خیانت در کنسی با یک حساسیت خاص فعالیت دارد و طبق تقاضای آن مسئله کوشش میکند. می ترسم که دیگر هیچ اقداماتی کرده نمی تواند. نفهمیدم. سفر یوسف کوزوزاده در این دنیا به فرجام رسیده. من که برای او میانه رو بودم خوب آگاه هستم که او از حد نگذشته است. یوسف از خود اول از همه حدها گذشت. اکنون وقت و زمان موقع او را فاش کردن رسیده است. آیا فهمیده می توانم که چرا موضوع جان سمیت ناخواست با موضوع یوسف گذشته ماند؟ کمی روشنی می اندازید. کشته شدن جان سمیت از جانب پولاد علمدار باعث شد که مسئله خیانت را بگذاریم. جان سمیت مرده است؟ این اصلا همان وقت آغاز شده بود که جان سمیت در صحبتش با استنلی اظهار کرده بود که پولاد قصد جان او را دارد و از این را او را کشته نیست. اگر خواهید که مسئله اساسی را تدقیق کنم. من چنین میپندارم که مسئله اساسی پس از مرگ سمیت آشکار شد. البته این نخستین چیزی آشکار است که به عقل راست می آید. وقتی که سخن پولاد علمدار در میان است، نخستین چیزی که به عقل کس می آید این بررسی کردن هر گونه احتمالیت است. از این رو ما میخواهیم که تحقیقات را باید دوام بدهیم. با یوسف کوزوزاده جهت اثبات دعوایش آخرین بار امکان میدیم. اگر موفق نشود تو را باز وظیفه نو انتظار است آسیه. برای به فرجام رسانیدن این مسئله هر چیزی که از دستم آید میکنم. اگر پیشکی خبر میدادید دکان را محکم نمیکردم. انتظار میشدم اکه جایید. نخواست لازم اومد. تینجی است؟ تینجی است تینجی. خیر چرا انتظاریم؟ بسیار سوال نده کارت را کن. کارم همین اکه. با شما گوشوار انگشتری چی در کار؟ اینش رو نمیدونم. پیشنهاد خانه‌دار شوی میکنم. عادی ولی قیمت بها باشد. آنا اینها رو بینید. از همه زیباترشون همین ها؟ شما دیدن گیرید من پیشنهاد کردن بگیرم. کدام انگشتری با شما پسند است؟ نمیدونم. همش با یک دیگرش مانند. عادتا با خانم ها انا این دو مدل پسند می آیند. با فکرم انا این بیانگه خوش می آید. آنم این ناز با فکرم. خوبه که؟ انگین از تو باز یک خواهشی مخصوص میکنم. امر کنید که به خدا که بسیار زیبا شدی.
امیدوارم که جاهید زیباگی تو رو دیده الهامش زیادتر میگردد. در دلت یگان نیتی نیک کردی. خیر، سخنهای داشته است که باید به تو گوید، یا تو میخواهی که او متو محبوب شود؟ تماما حیرانم. چی میگویم نمیدونم. بسیار زیبا. تو همین جویی؟ بله، اما زبانم نگشت و چیزی گفته نتوانستم. اکای جاهیدت به صفیه چی میگفته باشد؟ به امای صفیه هم پیشنهاد خانه دار شوی میکند البته. این رو ببین. تو به این چی میگفتی؟ اکای جاهیدم به خانه ما کوچک بسیار خوب میشود، ولی من نمیگذارم که شما را از اینجا گرفته برد. ای شیرینک، من تو رو پرتوفته کجا میروم جانم؟ نمیرویده؟ نمیروم. چخیل زیبا؟ بسیار زیبا. شب بخیر. آقای ارکان حضور دارم؟ اجازه نامه دارید؟ بله. شب بخیر خانم زیبا. آقای ارکان همینجاست. تشکر، لطف شما زیاده. شما کیستید؟ از من چی میخواهید؟ خواهش میکنم بشینید آقای ارکان. من فردیناندم. مرا سراغ کرده بوده اید. نگران شدم آمدم. این چنین یک پیشنهاد داشتم. مالی مرا میکشانید. بر عوضش من هم شما را زنده میگذارم. قبول آقای ارکان؟ التماس سیراهتون را یک طرف کنید. چی که خواهید میکنم. نفهمیدم. یک بار دیگر میگفتید؟ هرچی خواهید میکنم. التماس لازم نیست. بار دیگر گویید. التماس این کار رو نکنید. من در خدمت شمایم. بسیار خوب. پس مصلحت پخت. شما را گفتن بسیار سخسر و یک روید. هیچ کرایه نداشتید کو؟ با زبان ترکی چی میشد؟ برای کار.
من به تو گفته بودم که از پولاد علمدار خود را دور بگیر. مرا گوش نکردی. حیاتت را زیر خطر گذاشتی. یکی از بزرگترین نیروهای دنیا را به خود دشمن کردی. چه ها میگویی؟ تو کی هستی که از من حسابات میپرسی ها؟ اگر مسئله خیانت داخلی کنسر را به فرجام نرسانی، از من طلب میکنند که تو را بکشم. یگان علاجش را میابم. چی طور؟ پولاد علمدار تو را به حال خودت واگذاشت. غیر از این با کشتن اسمیت تو را باز دچار خطر کرد. وقتی که اسمیت را کشته بود در خود نبود و من هم حیات وی را در خطر موندم. تو حیات او را نجات دادی. اما مقصدم این نبود. تو میدانی. غیر از این نقشه من بود. از نتیجهش راضی هستم. ولی من راضی نیستم. به این سفسطه ها وقتم را صرف نمی کنم. این سفسطه نیست. معنی حیات من تنها تو هستی. اما تو برای من هیچ اهمیتی نداری. این را دان. میدانم که در دل تو من یک خالگی بی آخر گذاشتم. هرگز آن را پر کرده نمیتوانم. تو از خود به من چیزی نگذاشته ای، چون که تو هیچگاه وجود نداشتی. اگر انسان هستی کسی را حس نکند، نبودنش را هم احساس نمی کند. اکتم در کجا است؟ حالا با او کار تمام نشده است. از او به تو هیچ فایده ای نیست. من از تو بهتر میدونم. از پیش راه هم برآمدن را کی بس میکنی؟ نمیفهمم. کارن فرمود که تحقیقاتم را به فرجام رسانم. پس از به انجام رسانیدن تحقیقات باید بیاندیشم که چیکار کنم. تو پژوهشت را دوام بده. من چیکار کردنم را خودم میدانم. پولاد علمدار به خود آمده باشد، شاید در این کار به تو کمک میکند. کمک وی را نمیخواهم. تو اجازه ده که با او مصلحت کنم. او سببی به این حال افتیدنی تو شد. شاید او تو را حمایه کند. من به حمایه هیچ کس احتیاج ندارم. این مسئله را خودم حل میکنم. لطفاً دیگر جانت را زیر خطر نگذار. کارن به من باور دارد و من از این استفاده برده میتوانم. تو اصلا حیات خود را برای من در خطر نگذار. این فداکاری به تو هیچ چیز نمی آورد. خوش آمدید خانم صفیه. شب بخیر. شب بخیر. مرحمت. تشکر به شما. نمیارزد. تو را گوش میکنم. من با یوسف واخوردم. او گفت که پولاد علمدار برای سیری همکاریشان را کشادن اسمیت را کشته است. من این سفسطه را دیگر گوش کردن نمیخواهم. اسمیت در خدمت خاندان ما بود و نسبت او به قرار آمدن وظیفه من است.
از تو من هرچی زودتر کشتن یوسف قزوزاده رو میخواهم. اما شما نگذاشتید که من سخنم رو به انجام رسانم. چی گفتنی بودی؟ شاید شما دانید که این مسئله به طبقه خدمتگاران ارتباطی ندارد. چی گفتن میخواهی؟ جان سمیت برای صداقت خود را به کنسه اثبات کردن با پولاد علمدار همکاری کرده طفیل آن سیر خاندان را گشودنی بود. برای همین کشته شد. تو یکی از اعضای خاندان را به خائنی گناهکار می‌سازی. همین گفته تو کفایه است که تو را سزاوار مرگ شماریم. عجتونه. من طبق وظیفه‌ای که به دوش من کنسه گذاشته است تحقیقات دارم. اون طرفش کاری شماست. اینها آدمان خودی‌اند. Tinci بود. از قماندانمان هدیه آوردیم. قماندانمان با شما این زن را فرستاد. خودش چرا نآمد؟ برای مصلحت کردن خرید و فروش زنها به اروپا رفته است. یعنی در اختیار با زنهای دیگر دارد. همه آن زنها مثل این زن زیبا باشند دیدن میخواهند. از همه بزه باشون همین. پس میرویم. این زن را به ماشین خودتون سوار کنید. شما از قفای من پیگیری کنید. کمی تبسم کن زیبا یکم. ملکه من شدن میخواهی؟ من مرگ تو شدن میخواهم. ماشین رو دارید؟ دمت را گیر. چی شد؟ چرا ایستاده؟ راه گرد. شما کیستید؟ از من چی میخواهید؟ او یکی از آدمان مهمی مروان است.
سلام جاهید. سفرت فرجام یافت. جسارت داشته باشه از پیشم بیا حقیه. برای روبرو شدن وقتی بسیار داری. حالا یگان حرکتی ناجا نکنه با ما بیا. امروز نمی شود حقیه. کاری مهم دارم. اما وعده می دهم بعد نزدتون می آیم. نه حالا با ما می روی. بردارید این راه زود. من از تو آخرین چیز رو میپرسم. اگر جواب دهی رهایت میکنم. از من باز چی را فهمیدن میخواهی؟ همه گپ را آید یوسف به تو گفتم. همه گپ را نه. کی بودنی پدری یوسف را تو هنوز به من نگفته ای. گفته بودی که یک عملیاتی راه اندازی کرده بوده اید و کسی غیر از تو از سری آن واقف نبوده است. اما با تو باور نمی کنم. پدر یوسف کیست؟ هرچی میخواهی به من بکن، اما من این را با تو گفته نمیتوانم. باوری داری؟ چون که این آخرین دروغت خواهد بود اکتم. تو در اینجا چیکار میکنی؟ درباره یوسف صحبت کردنیم. هیچ جای صحبت نیست. تو فهمیدی که او تو رو پرونده است و اکنون باید دانی که او تو رو نجات هم داده است. همه چیز را میدانم، پروا نکن. نباشد از او چی میخواهی؟ از او نه، از تو میخواهم. یوسف به راهی نو ره سپار شده نیست. اکنون با او مانع نشو. من مادرش هستم. اصلا تو با او مانع نشو. اگر او را برای خوف و خطر هدایت کنی تو را میکشم. به خاطر او این کار را میکنم. هیچ کار کرده نمیتوانی. پسرت هم باشد راه خود را او خود باید بیابد. تو صد راه او شده نمیتوانی. ولی صد راهی تو میشوم. زینبی است. پولاد علیم دار. با پولاد چی شده است؟ پولاد پدری پسرت است.
مسلمه قدیرова بعد از خاموشی های طولانی زیاده از 5 سال باز با سرودهای نوی خش روی صحنه می آید. در پیشنهادی تاج پراید پروداکشن ارمغانی جدید برای دوستداران ساز و ترانه و سرودهای مرغوب. او دیلو دیلو دیله چونین نام گرفته است سرودی نوی مسلمه قدیرова. با نزدیکی در سرتاسر تاجیکستان به فروش میبراید. مسلمه قدیرова. خیانت، حسرت و غم و جدایی ماتمی به آخر دارد. عشق و محبت پاک باشد به انسان امید به فردای نیک میبخشد. شیرین بکی مراد آوازخوان جوانی با استعداد آلبومی نخستین ترانه های خود را با نامی گریم مکن. پزمان کردی تو مرا با نگاهت حیران کردی دیما از دست نازت تنها گذاشتی مرا نمیخوابم سرسان کردی تو مرا نمیخواهم بیرفتی از برم تو مونیس و اخترم تو بیرفتی از برم تو مونیس و اخترم تو خیانت کردی با منه کجا شد وعدای تو خیانت کردی با منه کجا شد وعدای تو مرا گم کردی بود دیگر نیابی ختم راز یگان دفتر نیابی. پیشکشی مخلصان میگرداند آلبومی مذکور از ترانه های گوشنواز عاشقانه او عبارت بوده به دل عاشقان تسکین میبخشد. تلفن ها برای ارتباط 915 74 74 71 و 985 25 25 20. با 0023 و 0024 زنگ زنید. کد موسیقی را گرفته تگمه دعوت را پخش نمایید. با صبری شوم با صبری شوم پیش تو باران باران